جایزه‌های خیلی نفیس. بابا اومده. سلام دوستان، امیدوارم حال و احوالتون مثل همیشه خوب باشه. تو این ویدیو اومدیم به خیابون معروف سیه تیر که یکی از خیابونای جذاب و شلوغ تهرانه. این خیابون اولین استریت فود یا غذای خیابونی تهرانه و توش انواع نوشیدنی‌ها و غذاهای خوشمزه‌ای رو میتونید پیدا کنید. مثل همیشه تا آخر ویدیو همراه من باشید تا این خیابون رو بهتون نشون بدم و لطفاً برای حمایت از من اگه ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید تا افراد بیشتری اون رو تماشا کنن. از همتون ممنونم. خیابون سیه تیر خوشمزه ترین خیابون تهرانه. اینجا فقط برای غذا نیست، انواع آب میوه ها، نوشیدنی های گرم مثل چای، قهوه، دمنوش، شیرینی های سنتی و انواع بستنی رو میشه اینجا پیدا کرد. مثلا اینجا یه بستنی فروشیه که میتونید بستنی دلخواهتون رو با انواع پاستیل و شکلات بسازید. قیمت هر 100 گرم بستنی 35,000 تومانه که تقریبا میشه $1.5. امروز پنجشنبه 7 اردیبهشته و ساعت حدود 7 عصره. هوای تهران هم فوق‌العاده خنک و خوبه. همیشه شبا این خیابون شلوغ‌تره، خصوصا تو فصل بهار و تابستون. خیابون سیه تیر تنوع غذایی بالایی داره. اینجا میتونید انواع غذاهای خونگی و محلی ایران مثل کباب لقمه، کباب تابعی، سمبوسه و حتی غذاهای هندی و مکزیکی رو پیدا کنید.
در کنارش انواع ساندویچ ها و برگرها هم موجودن که میتونید با سس های مختلف تست کنید. این خیابون تو مرکز تهران قرار داره و از خیابونای قدیمی تهرانه. این منطقه جزء محدوده طرح ترافیکه و در طول روز بهتر از مترو، اتوبوس و یا تاکسی استفاده کنید. شبا هم خیابونای اطرافش خیلی شلوغه و جای پارک خودرو یه ذره سخت پیدا میشه. ایستگاه مترو امام خمینی و ایستگاه حسن آباد هم به اینجا نزدیکه. گوشی رو می‌بینی؟ خب رسیدیم به یکی از بخشای خوب این ویدیو. اینجا دقیقاً کنار خیابون سیه تیره. هر سال از 15 فروردین تا آخر اردیبهشت توی تهران و کاشان جشنواره گل و گلاب برگزار میشه. تو این جشنواره انواع عرقیجات مثل گلاب، دارچین و زعفرون عرضه میشه و مردم میتونن از نزدیک نحوه تولیدش رو ببینن. تو این غرفه ها هم میتونید انواع شربت های خوشمزه و خنک رو تست کنید و بعد خریداری کنید. عکس‌ها جایزه بدید. جایزه خیلی نفیسی داریم ما. پس یادتون نره توی فضای مجازی حتما به اشتراک بذارید. بریم یه موسیقی آذری هیچ مقدار موسیقی لطفاً. هر شب از ساعت 8 تا 11 برنامه‌های مختلفی دارن مثل رقص این عروسک ها که خیلی جذابه.
تو این غرفه هم با گلای طبیعی تاج گل درست میکنن و خانوما و دختر بچه ها روی سرشون میذارن. این چرخ و فلک دستی هم یکی از خاطره انگیزترین تفریحات بچه های دهه 60 تهرانه. تو اون سالا این چرخ و فلک یکی از هیجان انگیزترین تفریحات بچه ها بود و خیلی ها باش خاطره دارن. دوستای عزیزم، امیدوارم شاد و پر انرژی باشید. ممنونم که با دوربین من به جاهای مختلف سفر میکنید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لطفاً با لایک و کامنت از من حمایت کنید تا افراد بیشتری اون رو تماشا کنن.